ببینید کوشش بکنه از این عکسگیری ها اجتناب بکنه. هر چیز را که خداوند متعال برای ما و شما ارزانی کرده میتونیم مثبت استفاده کنیم، میتونیم منفی استفاده کنیم و خدا ما را امتحانم میکنه که تو مثبت استفاده میکنی، منفی استفاده میکنی. اگر از تلویزیون، از موبایل، از وسایل تکنولوژی معاصر مثبت استفاده شود، بسیار مجال وسیع وجود دارد. بنابراین از استفاده کنین، به علمتان بیافزاین، قرآن کریم یاد میگیری، محاضرات علمی را مشنوی، در رابطه با دعوت کار میکنی. چرا این کار خیلی خوبی است. ولی اگر این را در افلام و در ابتذال و در موسیقی و در عکسای مبتذل استفاده شود، در حقیقت وزر است و عقل ما میره که ناروا است و زشت است. ولی این عکسایی که در موبایل است، این به معنای تصویری نیست که پیغمبر علیه السلام میگه لا یدخل الملائکه فی بیت فیه صوره و کلب، دو داخل نمی شود.